نابود شد. از خودم تحت اختیار ماست. من میتونم اینجا ضربه بزنم به حریف یا میتونم از اینجا سلام دوستان، خسته نباشین. اومدیم با 5 تا تکنیک جذاب دیگه از تکنیک‌های دفاع شخصی. دوستان بریم برای تکنیک اول از 5 تا تکنیک امروز. اگه میاد ضربه بزنم، من دستم مشت باشه، به صورت کامل قفل کنم و جای درست رو قفل کنم. چون اگه مثلا بالاتر باشم مشت حریف تو صورت من میخوره. پس حریف میاد ضربه میزنه، اول باید دفاع کردنش درست باشه. نقطه‌ای باشه که حریف نتونه به ما ضربه بزنه. اگه بخواد ضربه بعدی بزنه ما بتونیم دفاع کنیم و عکس العملی از خودمون نشون بدیم. این برای بحث دفاع کردن. حالا حریف میاد به ما ضربه میزنه، 1 ضربه زدن، دفاع میکنیم. 2 از زیر دست رد میشیم. 3 دست داخل گردن حریف قفل میشه. 4 گردن حریف کامل قفله و 5 با فشار حریف رو میکنیم. درد داره؟ بزنه 1 دفاع کردن با 1 هم نشست. 2 زیر دست حریف رد شدن. 3 قفل کردن حریف. 4 پایین کشیدن حریف. دوستان برگشتیم با تکنیک دوم از تکنیک‌های امروز. 1 دفاع کردن. 2 داخل گردن حریف، ضربه آرنجمات داخل گردن حریف. و 3 پا پشت پا هم. در این حال دست حریف هم نگه داشتیم. پا پشت ها، شوک پشت پا با گردن همزمان با و حریف کاملا تسلیم میشه. 1 دفاع کردن. 2 داخل گردن حریف و 3 پا پشت پای حریف. ضربه با ضربه همزمان با هم یه شده این سمت و اینجا حریف کاملا تحت اختیار ماست. بریم برای تکنیک سوم از 5 تکنیک امروز. بچه‌ها خوب گوش بدین، این تکنیک خیلی مهمه. برای کسایی که سوال می‌پرسن اگه حریف سرعتی ضربه بزنه یا به قول معروف تکنیک قابل اجرا هست تو حالت سرعتی یا نه، این تکنیک خوب دقت کنید. حریف میاد ضربه بزنه، مستقیم می‌خواد پیش بره. 1 بچه‌ها گوش بدین، از بالا دفاع می‌کنه. از بالا دفاع همزمان با کشیدن حریف. 1 ضربه دوم می‌خواد ضربه بزنه، دفاع می‌کنه. با 2 تا دفاع مختلف دفاع می‌کنیم. فقط آرنج ما باید به این حالت باشه. 1 دست بالا و 1 دست سمت پایین قرار، یعنی همون دستمون به 2 حالت قرار میگیره و با فشار روی دست حریف، با فشار آوردن روی دست حریف داخل بدن حریف حرکت. الان حریف کاملا تحت اختیار ماست. درد داره؟ مطمئن؟ بزنه 1 2 و اینجا. خوب دقت کنید بچه‌ها. اینجا دیگه حریف کاملا تحت اختیار ماست. من میتونم اینجا ضربه بزنم به حریف یا میتونم از اینجا حریفو بیارم پایین. دوستان برگشتیم با تکنیک چهارم از 5 تکنیک امروز. 1 ضربه اول دفاع میکنیم. 2 ضربه دوم میاد اینجا. 3 ضربه داخل گردن حریف و از همینجا زیر دست حریف کنیم. اینجا دیگه میتونیم اینجا به حریف ضربه بزنیم. اینجا کامل حریف تحت اختیار ماست. خب دوستان برگشتیم با تکنیک پنجم، یکی از تکنیک‌های فوق‌العاده جذاب، کاربردی و قشنگ. تکنیکایی که من خودم به شخص خیلی دوستش دارم. 1 دفاع میکنم. 2 ضربه داخل گردن حریف. الان از زاویه دیگه اجرا میکنم. ضربه داخل گردن حریف، همین دست میره پشت گردن حریف که اومد سمت پایین، ضربه زانو داخل شکم حریف و 4 همون دست روی گردن حریف یا پشت کله حریف ضربه بزنه. 1 دفاع کردن. 2 ضربه زدن. 3 ضربه داخل شکم حریف و 4 ضربه پشت گردن. خب تکنیک امروز تموم شد. لطفاً حمایت کنید، ساب کنید کانال رو برای دوستانی که عاشق دفاع شخصی و عاشق نینجا شدن هستن بفرستین و تکنیک‌ها رو تو منزل باید تمرین کنید. بچه‌ها دوستان برای بار آخر تاکید میکنم حتما حمایت کنین. اگر دوست داشتین برای دوستانتونم بفرستین. موفق و پیروز باشین. تکنیک‌های امروز پایان رسید.